سلام و درود، من سلیم ایوبزادم و این هم برنامه چشمانداز. تاجیکستان در چه دوره زندگی میکند، چه وضع دارد و با کدام وظیفه ها روبروست و در چنین یک دوره به چه نوع رهبر نیاز دارد؟ سوال محوری برنامه است و با اهل نظر سیاستشناس عضو پارلمان تاجیکستان سهراب شریپوف، تحلیلگر مستقل در دوشنبه پرویز مولاجانوف و همچنین دکتر علوم سیاسی در لندن دگی خدا دگیف بررسی خواهیم کرد. شروع کنیم از محترم سهراب و با این سوال که اگر همین دوره تاریخ نفترین تاجیکستان را نامگذاری کنیم به یک شکل، اگر در یاد داشته باشید درباره فرماسیاهای یا که نظام و ساختهای اجتماعی صحبت می رفت، ما این دوره تاجیکستان را چی نام کرده میتونیم؟ یعنی که نظام جمعیتی امروزی ما چیست؟ میفرمایید. نظامی پیش از همه تشکر میگویم با رادیوی آزادی، با شما برای تکلیفتون. راجع به سوالتون من گفتنی هستم که تاجیکستان همچون یک دولتی که در مرحله ساختار دموکراتیا لیکن مرحله ترانزیتی وجود دارد. یعنی که دولتی ترانزیتی دموکراتی می باشد، در این حال هست. اگر ساده کرده گویم همون دوره گذریش است و من گفتنی هستم که امروز در تاجیکستان امروزه اگر که ما بهاتیم علامت های عیان، علامت های معلوم و نظررسی دموکراتی در تاجیکستان وجود دارد. پیش از همه کامیابی های خوبترین این آزادی سخن است. یگان کس در اینجا شبهه کرده نمیتواند. آزادی حزب‌های سیاسی آنها عمل میکنند در تاجیکستان و عموما سیستم جهانبینی حزب‌های تاجیکستان در سابق دولت‌های شوروی برابری ندارد، چون که سه ایدئولوژی که در جهان امروز حکم فرما است در بر دارد. هم حزب‌هایی که در اساس ایدئولوژی هم دینی، هم جهانبینی کمونیستی و هم جهانبینی دموکراتیک تمام جهان امروز با آن یا این رویه هماهنگ می باشد وجود دارد. تشکر. یعنی که نظام دموکراتی. اگر که درباره انسان ها گپ زنیم این فاکتور سوبژکتیو این دیگر چیز است. تشکر زیاد. خب محترم پرویز مولاجانوف، عقیده شما چیست؟ من راضی هستم با سهراب که در واقع ما در یک مرحله گزارش قرار داریم و در دوام اون 20 سال یا چند سال بعد از فروپاشی اتحاد شوروی ما در همین سمت روانه هستیم. باید گفت که دموکراتی مطلق وجود ندارد. حتی یگان دولت حاضر اعلان کرده نمیتواند که وای صاحب یک دموکراتی مطلق می باشد. هر یک کشور در همون سمت روانه است و مسافت گوناگون رو طی کرده است. ما همیشه در همون سمت هستیم و هم بعضی خصلت‌های دموکراتی اینچنین سیستم ما وجود دارد و غیر دموکراتی در بر میگیرد و این هم چیزی طبیعی است. خب دو عقیده را از دوشنبه شنیدیم و حالا نگاه از بیرون سخن به سیاستشناس تاجیک مقیم لندن دگی خدا دگیف. مرحمت. برادرها که انا گفتن در مورد تاجیکستان تا حد راضی بوده میتوانم، اما نه به همه اون چیز. مثلا در موضوع دموکراتی تا حد پیشرفت ها هستند، درست است، ولی یعنی دور گذریش خیلی طولانی بود و برای مثلا کشورهایی که مثل تاجیکستان و ضعیفی مثلا بگیریم که موقع جغرافی و اقتصادی و دیگر از بگیریم که حدودی مثلا که خودشم یک کشوری مثلا ضعیفتر در زمان شوروی هم بودن، همه این یک مشکلی ایجاد میکند که مثلا بگیریم که این دوره گذریش اینقدر طولانی باشد و متاسفانه اینم یک بگیریم که یک چیزی بدبختی در اون است که مثلا تا هنوز ما واقعا نمیدونیم که به کدام سمت روان هستیم. تشکر. باید گفت که 3 روز پیش عین همین سوال را ما در شبکه فیسبوک گذاشتیم و پاسخهای زیاد گرفتیم که چند نمونه را اینجا از همکارم خیرامانی بقازاده میشنوند. میرزای حاجی محمد می نویسد رسما ما در دوره بنیاد دولت دموکراتی حقوق بنیاد قرار داریم، واقعا در شاهیگری. دلاور تیجی
ҳоло ҳам ҷомеаи мо давраи гузаришро паси сар накардааст, сари дуроҳа қарор дорад. гоҳе ба якеаш пеш мераваду гаҳе қафо гашта бар дигаре равон мешавад. амруллоҳи низом: ба назари банда дар ҳоли ҳозир кишвари мо давраи ғуломдорӣ, вале на ба шакли гузашта, балки ба шакли замонавиро аз сар мегузаронад. бобоҷон қаюмов: дар асл кишвари мо даврони баъди ҷангиро пушти сар кард, вале психологияи даврони ҷангӣ дар фазои сиёсии мо то ҳол ҳоким аст. ба ибораи дигар бигӯем, кишвари мо дар ҳоли ҳозир як давраи мубҳам ва печидаеро мегузаронад. мубҳам ба он маъно ки демократия гӯем нест, коммунистӣ гӯем нест, исломӣ гӯем нест, шоҳаншоҳӣ гӯем нест. чунин навиштанд корбарони шабакаи иҷтимоии фейсбук. хуб ва ҳамчунин 2 рӯз пеш дар кӯчаҳои шаҳри Душанбе ҳамкоронам дар ин шаҳр аз чанд нафар раҳгузарон суол карданд ки оё гуфта метавонанд ки Тоҷикистон дар чӣ даврае ба сар мебарад. дар ҳоли ҳозир ҷумҳурии Тоҷикистон мо баъд аз фурӯпошии Иттиҳоди Шӯравӣ дар давраи гузариш қарор дорем. мушкилаки давраи ғуломдорӣ буд. ҳозир ба ҳамин хел рафта расидааст. мардум ба фикри тафаккури мардум сол дар давраи миёна мо қарор дорем. ба фикри ман ҳамин ҷомеа имзо ҳол оста ба капиталист рафта истодааст. чунки вақте чизеро ки онҳо на аз сари худ нагузаронанд, ба онҳо зарур аст ки ҳамин чизе ки аз сари худ нагузаронанд боядро гузаронанд. ба андешаи шахсии ман Тоҷикистон рӯҳан дар асри 19 ва ҷисман дар асри 21 зиндагӣ мекунад. акнун мо дар пешорӯи интихобот қарор дорем. ба назари шумо ин мушкилотро чӣ нав роҳбар метавонад ҳал кунад ё ки аз байн барад? мо бояд реформаҳои ҷиддӣ гузаронем. ин ягон кас дар ин ҷо ягон шубҳа намекунад. лекин реформаҳо бояд характери эволюсионӣ дошта бошанд, на революсионӣ. мо ин реформаҳои революсиониро кӯшиш кардем ки аз сар солҳои 90 гузаронем, ба чӣ оварда расон. барои ҳамин Тоҷикистон дар марҳилаи ҳозира агар ки пурсидаш аз халқи тоҷик, сулҳу субот, амният, тинҷӣ ин фактори асосии интихоб кардани президент мебошад. خب حالا ببینید سهراب همین لحظه یک نوار ویدیو رو ببینیم که شما گفتید که مردم چرا برتری میگذارد؟ اکثریت بله. او یک رهبر عادی راستکار و راستقو که همین آینده تاجیکستان در دست همون رهبر است. البته رهبر پیش از همه خردمند باشد. برابری که پیشروی‌ها بسیار مردم رو به پیش میبرد. فکر من برابری که هم از جهت سیاسی بخواهد باشد، هم اندیشه‌های خوب داشته باشد برای رشد و نموی دولت. رهبری باشد که چه بگویم مقاومت کردن تواند با تحریم‌های داخلی و خارجی. از جهت سیاسی نهایت بخواهد باشد، سیاستدان خوب باشد، هم اقتصادیات را خوب داند. رهبر خوب بهتر که خیلی دو دولت را پیش برد، در دیگر جای معرفی کند و بهترین رهبری که ما احتیاج داریم. هر یک گویم مرحله نوی پرزیدنتی گویم که گویا که پرزیدنتی نو می شود، چون که برنامه نو پیدا می کند، کمانده نو رو تشکیل می کند و رفرم‌های نو رو پیشنهاد می کند. برای همین از سبب اون که امروز در چارچوبه فضای سیاسی تاجیکستان من نمیگویم ممکن عموما برابر با دوستی محبوبیت خلق مانند امام علی رحمان نیست. ما 100
اون تشخیصات سوسیولوژی در سایت ها گذرانیدم. این تنها همون فکر و اندیشه 300 400 کس است. عموما در انتخابات من حساب میکنم امامعلی رحمان رقیب ندارد. من گفتنی هستم که نظام وجود دارد، اما نظام رو دیگر کردن نرو. من نمیگم که رهبریت رو دیگر کردن و منم طرفدار همون راه ایولوسیا که انقلاب علاقه انقلاب اگر ما یک بار دیگر انقلاب کنیم دیگر نه دولت نه ملت نمیموند. لیکن یک چیز فهمیدن ممکن است در کار است که اون کسی که سری دولت بیاد با من فرق ندارد که اما حکومتی حاضر باشد، رئیس جمهوری حاضر باشد یا اون کسی دیگر باشد، لیکن اون آدمی باشد که در واقع اصلاحاتگرا باشد، یعنی از پای اصلاحات شود، نه در سخن لیکن در عمل و به طور کلی، یعنی همون نظامی که حاضر وجود دارد تا همون درجه با فساد یک شده است، همراه شده است که اون رو جدا کردن نمیشه. دگی نوبت به شما. درست است. اصلا جالب این است که وقتی که ما انتخاب میکنیم بعد در اینجا درباره ریولوسیا صحبت میکنن یا درباره مثلا بگیریم که جنگ با تهدید و فشار، این یعنی که خود حاضر گفته که یک دموکراتی است. دموکراتی که باشد نظام دموکراتی همین است. هر یک چیز حد حدودی خچه دارد، هر یک چیز لیمیت دارد و هر یک دور زمان، هر یک تغییرات این خوب است. چون که مثلا بگیریم که چهره‌های جدید میبینید، مردم دیگر، افکار جدید است. زیاد جوانایی هستند که مثلا بگیریم که اونا دیگر تفکر دیگر فهمیش، مثلا بگیریم حتی بهتر آماده هستند برای چالش‌های جهانی جدید. و از این خاطر وقتی که زیاد وقت صحبت میکنی مثلا در موضوع انتخابات مردم میگن که این ترس جنگ، این جنگ یک بدبختی بود که هیچ کس خوش نیست. متاسفانه همینطور شد و اون یک دوره گذریش بود. مثلا یک کشور از بین رفت، دیگر تاجیکستان حتی نظامی درست هم نداشت و ان شاء الله که هرگز جنگ هم نمیشود. هیچ کس مثلا جنگ هم نمیخواد، خدا هیچ کس جنگ نشان ندهد. ولی عجیب این است که وقتی که ما درباره انتخابات میگیم اینجا ریولوسیا و مثلا جنگ، نه این نیست. واقعا که مثلا فکر میکنم که تا مردم آماده هستند، یک نسل جوان آماده است، یک نسل آماده است اصلا که مثلا بگیریم 22 سال از زمان این استقلال اگر که گذشته باشد، جوانای 22 ساله هستند یا اگر 10 سال هم عمر داشته باشند امروز 32 ساله هستند و اینا جوانایی هستند که زیاد چیزا را یاد ندارن و بهتر است که مثلا بگیریم که یک چیزی جدیدتر خوبتر یک نفرایی بیان که مثلا بگیریم یک چیزای نو پیش بیارن. هر کس مثلا یک دوری معین دارد، خدمتی تاریخی دارد. ما مثلا سپاس میگیم از اون کار عملایی که اجرا کردن یا نمودن، ولی برای که اون چیزی که گفتیم در این مثلا دوام که میبینیم نظامی مثلا فساد در تاجیکستان، تنها با راه انتخابات ما میتونیم که از این فساد رهایی یابیم. این فکر من گفتنی هستم که وقتی که من درباره ریولوسیا گفته بودم این معنی جنگ رو با اون فهمیشی که اون برادرمون از لندن میفهمد نه، این معنی همون ریفرم‌های خاراکتری ریولوسیونی و ایولوسیونی بوده. سلامت باشید. تشکر. خب در پایان این صحبت اجازه دهید من یک سخنی بان کی مون دبیر کل سازمان ملل را براتون بخوانم. زمانی که ما در آن زندگی میکنیم دوره دگرگونی‌های هیجان‌آمیز است و به اندازه که مردم در تمام جهان برحق طلب عدل و آزادی، مسئولیت شناسی حکومت‌ها و امکانات‌های برابر میکنند، جهان امروز به همان اندازه تغییر می‌یابد. این زمانه دگرگونی‌ها و آسیب‌پذیری هاست. ما در دوره کمبود امنیت، گسترش نابرابری، بی‌عدالتی و بی‌طاقتی ها زندگی می‌کنیم گفته است. تشکر زیاد از همصحبتان ما، عضو پارلمان تاجیکستان سیاستشناس سهراب شریپوف، کارشناس مستقل در دوشنبه پرویز مولاجانوف و سیاستشناس تاجیک مقیم لندن دگیف. خیلی تشکر برای شرکتتان در این صحبت. سلامت باشید. خدا نگهدار.